چطور بچه درود بر شما. اومدیم با فرست ایمپرشن یا تجربه من از فاینال فانتزی 16 بالاخره تمامش کردم. ترجمه دادم به تابستون برسونمش ولی نشد، اوایل پاییز تمام کردم. تنها اثری که تو سال اخیر بهش 2 تا تیر دادم تو لیستم، هم اس زدم هم بی. یعنی اصلا من با هیچ اثر این کار نکردم، ولی اینطوری بودم که نه، این هم اس هم بیه. یعنی به قول بعضی شاهکاری که حق داری هیتش کنی. برای اثرهای طولانی این شکلی که 70-80 سال قرار تجربه به شما بده، 2 تا راه بیشتر نیست که برید جلو. یا یه ویدیو جمع و جور بدید کلا که 30 دقیقه‌ای باشه، یا یه دونه 3-4 ساعته بدی حداقل، که خب من میخوام یک تجربه جمع و جور ازش بدم. نمیدونم از این بگم که بازی باعث میشد اشک بریزم بعد 15 ساعت کوئس وو زدن، چون میتونستم میشینه خیلی خفن برم، یا شاید احساسی در از خاطر اون داشتم اشک میریختم، یا در از این اشکم میگرفته که انقدر دستم خوش شده نمیتونستم کاری بکنم. در از یه سری چیزا رو خیلی حالت استاندارد طوری، مثلا کامبت، گرافیک، اونجوری راجبشون صحبت میکنم و اینطوری هم که بذار دیگه نزدیک ترین حالت خودش به فرست ایمپرشن رو بگیره، حداقل این ویدیو سمت آنالیز نره. هرچند که من بگم حتی آنالیز نمیکنم هم، یا بگم میکنم هم، باز برداشت اولیه‌مه. یعنی یک سال دیگه دوباره میام میگم خب یک آنالیز دوباره با برداشت دوم. نمیدونم که میدم. بازی تو همون اینترو خودش خیلی چیزا رو به نظرم نشون میده. یعنی شما از کامبت قضیه گرفته تا کنترل آیکان ها با فینیکس میفهمید چه خبره، تا اینکه قرار فیلم سینمایی ببینم. بازی مین گیمش کلا 35 ساعته، بعد از اون 35 ساعت 11 ساعت کاتسینه که من حتی میگم با اونم مشکلی ندارم، اوکیه. ولی وقتی میای مثلا 35 ساعت کلا به من کانتنت میدی، بعد 40-50 ساعت مثلا به من سایت کوئست میدی، اصلا یه جوریه. مخصوصا که اصلا یه سری جاها کاملا انگار داری وو کلاسیک بازی می‌کنی، فرق می‌کنه. داری با هاموت و اودین میزنی، یهو میری هویج مثلا کشت می‌کنی. من اپروچ اطلس رو بیشتر دوست دارم نسبت این قضیه. میاد میگه بازی من طولانی هست، یه سری جا بورینگ هست، تکراری هست، 100 ساعته، ولی 80 ساعت مین گیم، 20 ساعت سایت کوست. خب و این به نظرم جالب تره که تازه هیچ وقت هم نیاز نداری همه رو بری. اینجا یک نیازی حس میشه که حالا جلوتر راجعش صحبت می‌کنم، اینجا اونقدر سوار نمیشم. کامبت جاییه که این بازی خودش رو حسابی نشون میده. خوبه که تو میتونی هر کاری میخوای بکنی، تقریبا اون اسکیل اکسپرشن خودت رو داشته باشی، ولی انمی‌ها یک شکلیه که نمیتونی اونا رو کنترل کنی به صورت جوری که تو میخوای، باید به اونا هم واکنششون بدی. اینا برداشتن کامبت دایرکتور دیویل میکر 5 آوردن، پس مشخصاً الهام که هیچی چرس کنم چیزای دیگه ای داره، ولی یک سری جاها قابل مقایسه نیستن. یعنی هر کدوم دارن کار خودشون رو انجام میدن، هرچند کار میکنه، یعنی کامبت کار میکنه. شاید حتی یک سری جا بهتر از دیویل میکر 5، حداقل برای من، به خاطر اون پلیر اینگیجمنته و تو همزمان انقدر چیزهای مختلف رو میتونی منیج کنی که میبینیشون هم و باعث میشه درگیری فانتری رو با هر انمی بسازه. به محض اینکه واکنش درست رو نشون بدی، در لحظه بابتش ریوارد میگیری. تایمینگ اتک ها و ریواردی که بهت میده بابت دقتی که داری، شاید یک سری جا کامبت رو آسان‌تر کنه که حالا راجع مودیفیکاتی هم زودتر صحبت میکنم. از طرفی شاید حتی بشه گفت محدودیتی توش هست، به خاطر اینکه مثل مورتال کامبت میشه و باید اپتیمال ترین راه رو پیدا کنید برای دمیج دادن. ولی کلا توی اون نگاه اول فاینال فانتزی 16 برای من اینش خیلی نکته مثبتی بود که حالا بیشتر روش سوار میشم که تمام محدودیت ها و آپشن هایی که میده ازتون میخواد فکر کنید که چیکار کنید و اون بهترین راه حل چیه تا اینکه با مش قضیه رو جلو ببرید. و خب یک سری جاها با دیفیکالتی همین قضیه خراب میشه که بازم میگم زودتر صحبت میکنم، ولی هنوز برای کامبت بین بهترین چیزی که بازی کردم قرارش میدم و خوب دیگه. یعنی من میتونستم در لحظه ببینم که چه کارهایی رو بکنم، میتونم استگرش رو سریعتر کم کنم، چه کارهایی بکنم، میتونم کولدانم رو چیز کنم، بونس اتک چجوری بگیرم، چجوری بین اتکام یه چیزی دیگه رو شارژ کنم، اتک اضافه تر بدم و در لحظه از تمام اون عددهایی که میدیدم لذت ببرم و بفهمم چه خبره. حتی اگه یک توهمی از اسکیل اکسپرشن رو داره میده و یک مسیر به خصوص رو من دارم پلی میدم، چون تو مسئله بالاخره پیدا میکنه و اینی که اوکی اگه من ویلا وایکو بزنم خب این چی تمنه، خب همیشه پس اینو میزنم تو صورت یارو هم اتک میدم. ولی یه چیزی که نیاز حتما بهش اشاره کنم سیستم لول بندیه. با اینکه اکثر بازی‌ها رو دوست ندارم و کار نمی‌کنه این قضیه به نظرم و یه محدودیت الکی که ادای اوپن ورلد بودن در بیاره، اینجا حداقل اگه اسکیل کافی رو داشته باشید با لول 35 هم من دیدم مانستر لول 5 رو بشه زد و خب خیلی هم عالی. منی که اصلا ادعا ندارم روی اسکیلم و اونقدر بلد نیستم، درک از هک ان اسلش نداشتم، تو همین پارسال با لول 38 تونستم. پس شما هم میتوانید. و اینم بگم صرفا بازی با عدد و گول زدن شما نیست. یعنی برای من پیش اومده مانستر 2 تا لول
لول از من بالاتر بوده، دهنمو سرویس کرده، هنوز با 2 تا لول بالاتر هر اتکش وانشات میکرده. پس اینطوری نیست که بگم اوکی من با لول مثلا 38 هم مثلا لول 50 میزنم، این خیلی چیز دیگه، خیلی مثلا حرکت عجیب و غریب یا ساده ای تو هیچ کدوم طرف قضیه به نظرم نمیفته، صرفا شدنیه و این شدنی بودنش اوکی. اینو میخوام بگم تو مسئله جان کلا تکلیفش که مشخص نبود این اواخر فاینال فانتزی با خودش 15 که حالت هایبرد داره یا 7 ریمیک که اونو من خیلی دوست داشتم، یعنی خیلی اون ترکیب اکشن ترن بیس در لحظه ماما میا فوق العاده در اومده بود، با اینکه از همونم خیلی بعدشون میمد و هنوز پر از ایراد بود و میگم توی ریورس به اوج خودش رسیده، یا 16 که اینطوری بودن آقا بالاخره کامل اکشنه ما میپذیریم این تغییر ژانر رو، ولی یهو از این ور قضیه افتاده سر این سایت کوستا. میگم من کلا اوکی ام که اینا مسیر یاکوزا توری پیش برن و یه ویدیو مخصوص تغییر ژانر تو فرانچایز یا توی گیم درست میکنن، بعدن اون رو دنبال کنید که آقا کجا مهمه، نیاز حتما که پلیر و دیولپرها برن‌اوت نشن یا کجا خراب میکنه واقعا چیزی رو، یا صرفا هیت اضافی میگیره که قطعا هم یاکوزا فن ها هم فاینال فانتزی فن ها با این مسئله آشنان، بر همین اصلا اشاره کردم. یه چیزی که نیازه بگم در رابطه با گیم پلی یکم شخصا کم میارم چون هکن استاشو لیترالی تا قبل دیویل میکر 5 درک نکرده بودم، یعنی سر دیویل میکر 5 هم تازه آخراش وقتی رسیدم به ورجیل و گیر کردم فهمیدم چی به چیه و اینکه آها همه اتاکا بدم چپ مثلثو بزنم رو به بالا میزنه، مثلا اصلا نمیفهمیدم چی به چیه و مغزم متوجه مایندستش نمیشد. مثل گیم فایتینگ بهش نگاه کن، ولی به خاطر شکلی که از بچگی بازی هکن اسلش رو جلو برده بودم عادت کرده بودم بهشون. یعنی من حتی مثلا گاد آور 2 رو یادم رو آخرین دیفیکالتی هم اون موقع بازی کرده بود چون یه سری اسکینای ماهی و آتینا و یه چیز خفن بهت میداد، مثلا ما عشق می‌کردیم اونا رو مثلا باز کنیم و بگیریم، ولی نمیدونم چرا این اتفاق افتاده بود و به نظرم نیازه که اینو بگم. یعنی اگه مثلا من یه سری جا از فاینال فانتزی 16 لذت بردم شاید به خاطر اینه که کل این تاریخچه هکن اسلش رو در نظر بگیریم من اونقدر مایندست اینو نداشتم که چطور میتونم اسکیل خودم رو اکسپرس کنم یا کمبوهایی که میخوام رو بسازم، صرفا دنبال پیدا کردن اون راههایی بودم که خود گیم داره بهم میده یا میگه اینجوری برو جلو و یه سری گیم‌ها هیچ والی جلوت نمیذارن و اینطوریه که خب میری جلو تمام میشه میری دیگه، فکر می‌کنی باتن ماشین. که راجع به همین می‌خواستم صحبت کنم، این دیفیکالتیه. اوایل بازی من داشتم خیلی از این بیشتر لذت می‌بردم که چون آپشن‌ها محدود بود از هر چیزی که دستمه من بعد استفاده می‌کردم، اصلا لذت می‌بردم از اینکه ایول من این باس رو نمی‌تونم رد کنم، ایول 3 بار بهش مردم هیچ اشکالی نداره، تازه رو نورمال دیفیکالتی من مثلا 2 بار بهش مردم چقدرم خوب، بذار من کامل یاد بگیرم. اصلا بازی بقیه رو می‌دیدم هرچی می‌رفتن جلوتر، حالا نمیگم همه رو 2 نفر بیشتر ندیدم، هرچی می‌رفتن جلوتر کمتر از یک سری مکانیک‌ها استفاده می‌کردن یا تکنیک به خصوصی رو جا میدادن، چون یک سری ابیلیتی او پی میگیری که همونا رو استفاده می‌کنی پشت سر هم میزنی، کولانشون هم که کم می‌کنی و فقط داری ابیلیتی پشت سر هم میزنی، اصلا یه سری جا نیاز نیست بازی. هنوز من میگم که اگه شما بخواید مثلا روی یک دیفیکالتی بیشتر بازی کنید در میاد کار و میشه ازش لذت برد، ولی تاش همینه دیگه، شما جلوتر که میرید میتونید باز دوباره بروت فورس کنید بازی رو و یه سری جاها اصلا شاید حتی بورینگ بشه به خاطر اینکه اینطوری که آقا این همه انمی رو که چی الان مثلا چرا داری جلو میذاری، یعنی واقعا جذابیتی نداره، یه چیزیه که فقط وقت منو بگیری، نه نظر مکانیکی جذابیتی داره نه قرار اونقدر چالشی باشه برای من که چی خب من چیکار کنم. مثلا یه سری انمی‌ها هستن که انقدر شلوغ و رگباری پشت سر هم کارهای مختلف میکردن تو لذت میبردیم، گفتی اوکی این باز اون چالش رو داره، من مثلا سعی می‌کنم تو اونجوری میشه رو هوا بمونم، مثلا رو زمین نباشم که بخوام داج بدم یا رو زمین باشم دقیقاً این مثلا 6 تا پترن پشت سر هم داره میزنه، هر کدوم یه بار داج بدم یه بونس اتک میتونم بزنم. جذابیت خودشو داره ولی فکر نمی‌کنم اون اسکیل کرو یا اون سطحی که تو خود بازی دیویل میکرای میشه بازی رو پیش برد بخواد جلو بره. حتی از نظر ریپلیبیلیتی هم به نظر من بهترین حالت اینه که مثلا بازی رو شما تمام کردین نیو گیم پلاس نرید، مثلا ولش برید توی استیج ریپلی ها آرکید مود و این حرفا اونجا حالشو ببرید، به خاطر اینکه نه یک سری جا واقعا آره دیگه سر این دیفیکالتی مثلا من اوایلش اینجوری بودم که این بنش سخته باحال، مثلا من بعد یاد بگیرم همه چی، امیدوارم همینطوری باشه، از هر ابیلیتی که من میگیرم استفاده داشته باشم، ولی هر چی میره جلوتر هم چون میخواد یه ذره دستمو باز بذاره هم خیلی آپشن میگیرم یه سری جا میپاچه. همه بازی و این قضیه فری ویل و اکسپتنس و بیت و این چیزا یک سری جا واقعا بورینگه، بگم سابل نیست، یعنی انقدر تاکید میشه روش کرینج میشه یه جوری. الان سر متافورم دقیقاً همین قضیه همین بحث هست، ملت میان میگن که آقا اصلا نه فقط متافور، اصلا من نباید اسم ببرم، نه فاینال فانتزی 16
هستن نه متافور. هر اثری وقتی این شکلی میاد یک موضوع خاصی رو روش دست میذاره، انقدر تاکید میکنه، انقدر تو تصویره کجاها آزاردهنده میشه، اتفاقا اون ایمپکتش رو کم میکنه. من اون بخش از فاینال فانتزی 16 که مربوط به اکسپتنس رو مثلا من حال کردم، خب پیک قضیه بود آیا اکسپت تروف برو بریم کلا بزنم، ولی دوباره از اونجا بعد که میره دیگه فری ویل و این چنج میره این چیزا رو، واقعا خیلی حالا راجع به این داستان بازی داستانی داره که خیلی میشه راجع بهش صحبت کرد. یعنی کلی جا داره، کلی فضا هست که بخوام ویدیو طولانی تر ازش بدم، ولی بماند بعدم. یه سری نکات ریزی که نوشتم و همینجوری الان دارم بهشون اشاره میکنم، چیزای ریزی مثل اکتیو لور سیستم بازی و اون خانمه که تاریخ پیشروی ایونت ها و چیزهای مرتبط رو میگفت کارآمد بود و بازی عملاً داشت این آپشن رو میداد که آقا اگه از من فاصله گرفتی یا اگه نفهمیدی به خاطر اینکه هزار تا اتفاق داره همزمان میفته، با برگشتن یا چک کردن این چیزا خیلی خوب میتونی اون ایونت ها رو برای خود یادآوری کنی که من از این قضیه لذت میبردم. یعنی شما میتونید برید مثلا نگاه کنید که توی این 5 سالی که مثلا گذشته چه اتفاقی افتاده. اوکی من الان یه ماه مثلا گیمو گذاشتم زمین، فاصله گرفتم ازش، بذار ببینم چه اتفاقی افتاد اینجا، مثلا چی شده بود، برم کاتسینا رو دوباره ببینم، یادآوری کنه فلانی واسم که چی شد چی نشد. ولی باز به نظرم اونقدر درگیر کننده نیست، یعنی مقایسش با گیم اف ترونز که ولمون کنه. یه چیز دیگه که نوشتم، با اینکه انمی‌ها تکراری میتونه بشه، حداقل با این سبک لینیر اوپن ورلد توری که رفتن جلو به نظر نمیاد جای خالی داره اونقدر، و ساید کوست هم اگه سوار کنید بعضن بد نیستن و صرفا واسه تو پر کردن به نظر نمیان، ولی هنوز آزاردهنده میتونن باشن و هنوز میتونن یه سه جا حس خالی بودن بدن. وایس اکتور نوشتم، وایس اکتور واقعا عالی بود. یعنی اصلا من انگلیسی به شدت لذت بردم. بنستار انقدر کارشو درست و فوق‌العاده انجام داده بود، یک سری جاها که حس نمی‌کردم بخوام درگیر بشم با اثر، بنستار اینجوری بود که بیا کاری نباشه. من به جز اینکه بازی رو دیفیکالتی بیشتر باید برم یا بخوام برم نیو گیم پلاس و این حرفا 100% کردم، توی سیو کاری نمونده بود که انجام ندم و بیشترین چیزی که حالمو به هم زد واقعا همون سایت کوست. یعنی اینجوری بودم که آقا این یه میشه مونده با آخر، من میدونم یهو تو 6 ساعت به من سایت کوست داری میدی که اصلا نصفش هم تازه واقعا دون کر این کاراکترها رو از اول اینقدر بدچیدی، اینقدر بد در اومدن که اصلا واسه مهم نیست که مثلا چی میشه چی نمیشه. اگه اون کامیونیتی که در آوردی، اگه اون کاراکترهایی که من داشتم واسهشون یه سری کارها رو به صورت ثابت فقط برای اونها هم انجام میدادم، یه سریاش خیلی بهتر و جذاب‌تر بود، احتمالاً خیلی دوست داشتنی تر میشد. چون سایت کوست گفتم مثلا به نظر نمیاد حس تو اضافه بودن بده. آقا فرض کن 4 تا کامیونیتی مختلفه، هر کدوم یه لیدر داره، شما با اون لیدر دوست میشی و میرید واسه اون لیدر یک سری کارها رو انجام میدید که میخوان. ولی خب اکثر سایت کوستا واقعا. حالا جالبه سر موزیک تا الان راجعش صحبت نکردم، شاید یکم هارش دارم برخورد میکنم با قضیه، اونم به خاطر یک کلمه است که میخوام بگم و اونم اینه که هرچند که بعضی یا یک سری موزیک های فاینال فانتزی کلیشه‌ای بود، هنوز فوق‌العاده بود برای گوش دادن. حتی اونا هم اون موزیکای اصلی که دیگه عالی بود و دیگه اصلا چی بهتر از پرفورمنس و اپتیمایز بودن هم اوکی بود، به شدت هیت باکس ها ترتمیز بودن و کار رو برای چیزی که هدف از سر بوده تمیز درآوردن. هرچند که 99% موقع توی ویدیو من نمیبینید به خصوص راجع به گرافیک فیدلیتی و اینجور چیزا صحبت کنم، ولی اینجا نیاز اشاره کنم هر چقدر هم که خوب بود، بعضی جا ویژوال کلاریتی اذیت هم میکرد و هیچی نمیتونستم ببینم که بعضن باعث آزار قضیه میشد که بفهمم چه خبر. اما هنوز اسکیل فایت ها عالیه و گیم پلی محدودش نمیکنه. یه سری جاها توی اون حالت ترن بیس تو متوجه نمیشی که چقدر بزرگه، چقدر مهمه این فایت، چقدر خفنه و این تغییر ژانر اتفاقا بزرگترین نقطه قوت فاینال فانتزی 16 سر همچین چیزی و حس میکنی که با لیترال گادها و تایتان ها داری فایت میدی. به خصوص یک کلمه نوشتم ایفریت، یعنی فقط میخواستم راجع به ایفریت صحبت کنم و اینکه چطور مثلا من اولش که اینو گرفتم اینطوری بودم که اوکی همین آپشن‌های محدود داره دیگه، اونقدر چیز نیست، مخصوصا اون فایتی که شما با گارودا میدید. ولی هرچی جلوتر که میرید و این ابیلیتیاش باز میشه، شما لذت میبرید، میگی ای ولی این قشنگ یه پاسخش یه با استیتیه. حالا جدا از اینکه اون حالتو داره، به خاطر کاتسینا و تمام مثلا اون اندازه و محیط و اینا تو میفهمی که چقدر بزرگی و دوتا عملا کایجو فایته. اینطوری نیستش که چه بدونم با یه تایتان داری فایت میدی فقط بخوای پاشو بزنی، نه، جفتتون دوتا تایتانی تو فضا دارید فایت میدید، مثلا 4 تا ساختمون اندازه پای شما هم نیست. یک سری جا
یا بازم این قضیه کهنه در اومده شاید. یعنی مثلا من میتونم بگم که فلان فایت مثلا با باهاموت فلان جای این حرکت رو میزنی، آقا تو گاد آف وار 2 هم بود. یا مثلا تایتان وقتی باش فایت میدی دستشو میزنه روی محیطی و تو بعد دستشو بزنی، بابا بی خیال دیگه، این دیگه اصلا خیلی کهنه است. ولی توی اون پکیج یکی از بهترین تجربه هاییه که توی چند سال اخیر و کلا من داشتم برای این بگیم کایجو فایت، این فایت های با اسکیل خیلی بزرگ این شکلیه، عالی بود. کلیت تجربه من با فاینال فانتزی 16 همچین چیزی بود. نظر شما چیه؟ به درد نخور و ناامید کننده، ایمپرفکشن، یا نه اصلا این فاینال فانتزی نیست حاجی، چون تو پارتی 4 نفر نیست که بشه کنترلش کرد. دیگه بستگی به خودتون داره دیگه. حالا تو کامنت شما هم نظر خودتون رو به من بگید. احتمالاً لسوالم خالی بشه یه ویدیو طولانی سرش بدم از کل تجربه‌ای که از فاینال فانتزی ها داشتم، یا 16 به خصوص و چیزهای جزئی ترش. نظرهای میکس نسبت بهش زیاد هست، هر کدوم هم با شدت وزن، و یهو حس می‌کنم انگار نظرهای کلی به 15 مثبت تر بود تا 16. و با این وضعی که داره راجع به خیلی چیزا میشه صحبت کرد، میشه اصلا استادیش کرد که چطور تو میتونی یه چیز خیلی فوق‌العاده رو اون شکلی با فارمینگ سیمولیتور یهو خراب کنی، وولف کلاسیک درست کنی، چیکار داری می‌کنی، اصلا این از کجا میاری؟ حالا این چیزایی که من توی اون تجربه اول کچ کردم و اون تصویر و تجربه کلی بنده به این شکل بود. اگر خواستید هیوی اسپویلر چیزی رو بگید حتما کامنت کنید. یه چیزی هم که کامل یادم رفت، اصلا نمیدونم چرا اشاره نکردم، DLC من 2 تا DLC ها رو بازی نکردم، سر همین راجبشون صحبتی ندارم و میدونم من بازی رو تمام کردم اینجوری بودم که اوکی من 9 تا سوال دارم، هیچ کدوم جواب داده نشده، اندینگ هم که اونجوری. خب تو الان میخوای چیکار کنی؟ تو الان ممکنه دوباره به مشکل فاینال فانتزی 15 بخوری، میخوای چه غلطی بکنی؟ منتها فعلا اونقدر واسم بیگ دیل نیست، به خاطر اینکه فرصت تجربه DLC ها رو هم اصلا ندارم. DLC ها رو دوستم نداره رو کنسول و بعد منتظر باشم یه جوری گیم رو تهیه کنم رو PC و بخوام رو PC برم یک بار دیگه باید گیم رو تا آخرش رفت تا بشه DLC ها رو تجربه کرد و ازم بپذیرید که خیلی درخواست سختیه واقعا. البته اگه بشه کل سایت کوست ها رو نزد خیلی به نظرم راحت تره، یعنی اونقدر چیز نیست، اوکی مشکلی نداره. حالا بعد ببینیم چی میشه، ولی سر چیزای مختلف بگید. DLC ها رو دیگه برای خود من هم اسپویل نکنید لطفا، و جدای از اون همیشه اسپویلر رو اینا تو کامنت بزنید. دمتون گرم و امیدوارم از ویدیو لذت برده باشید. از فاینال فانتزی 16 هم همینطور. خوب آقا، خوبه که توی یک فرانچایزی که این هم مدت داره میاد یه سری جا اکسپریمنتال باشه، یک سری چیزا رو تست کنه و تفاوتایی رو به خودش بده که هیچ کی این وسط برنات نشه و یک سری تجربه به خصوصی رو بسازه که اگر تو به اون ژانر محدود میشد نمیشه. همین چیز دیگه نمیمونه. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.